سلام، به ویدیو سوم از مجموعه ویدیوهای آموزشی فریمورک بوتستراپ خوش اومدید. من رضا فرشباف هستم و تو این جلسه میخوام نحوه ایجاد یک صفحه HTML خیلی ساده مبتنی بر این فریمورک رو آموزش بدم. شما در جلسه قبل نحوه دانلود کردن فریمورک بوتستراپ رو آموزش دیدین و ساختار فایلی اون رو بررسی کردین. در این جلسه ما صفحه HTML مون رو درست خواهیم کرد. ویرایشگر کدی که من استفاده می‌کنم اسمش Sublime Text 2 هستش که می‌تونید از آدرسی که در صفحه نمایش ظاهر میشه دانلود بکنید. شما می‌تونید از هر ویرایشگر کدی که در اختیار دارید استفاده کنید. من کد ادیتورم رو باز می‌کنم و یک صفحه HTML رو اینجا ایجاد می‌کنم. با اسم them.html ذخیرش میکنم. بعد کدهای اولیه HTML رو اینجا ایجاد میکنم که شامل تگ HTML, head و body هستش. عنوان صفحه HTML رو تغییر میدم به bootstrap template. هر عنوانی رو میتونید اینجا انتخاب. مرحله بعدی قرار دادن برچسب متای ویوپورت هستش که در طراحی ریسپانسیو اهمیت داره. من قبلا این برچسب ها رو نوشتم و اینجا کاپی پیست میکنم. متا تگ ویوپورت مشخص میکنه که اولا عرض ویوپورتمون برابر با عرض دیوایسمون باشه. این دیوایس میتونه یک تلفن، یک تبلت و یا یک دسکتاپ کامپیوتر باشه. و اینیشیال اسکیل مشخص میکنه که هیچ زوم این یا زوم آتی به صورت دیفالت بر روی صفحه مرورگرمون اعمال نشه تا ما بتونیم از ویژگی های ریسپانسیو که بعداً بهش اشاره خواهد شد در طراحی صفحاتمون استفاده بکنیم. مرحله بعدی اضافه کردن فایل های استایشید فریمورک به صفحه HTML مون هست. ما برای این کار از برچسب لینک در داخل صفحه HTML استفاده می‌کنیم و اگه یادتون باشه در داخل فولدر CSS framework bootstrap ما 4 تا فایل CSS داشتیم که من اینجا نمایش می‌دم. فایل‌های CSS bootstrap شامل bootstrap-responsive, bootstrap-responsive.min, bootstrap و bootstrap.min.css هست. اونهایی که کلمه مین داخل اسمشون هست فایل های مینیفاید شده هستند که فضای خالی نظیر اسپیس ها و تب ها از داخل کد حذف شدن و فایل با حجم کمتری رو در اختیار ما میذارن. وقتی که ما میخواییم سایتمون رو آپلود بکنیم از این فایل های مینیفاید شده استفاده خواهیم کرد که حجم کمتری رو اشغال بکنن و موقع طراحی از فایل های غیر فشرده اونها استفاده خواهیم کرد. پس ما از داخل صفحه HTML مون اول باید به فایل bootstrap.css و بعدش به bootstrap-responsive.css لینک بدیم. همونطوری که میبینید برای اضافه کردن یک فایل استایشیت اکسترنال به صفحه HTML مون ما از برچسب HTML لینک استفاده میکنیم و بعد آدرس ریلیتیو فایل CSS مون رو نسبت به صفحه HTML مون اینجا قرار. نکته ای که اینجا باید بهش دقت بکنید اینه که فایل bootstrap-responsive.css حتما باید بعد از فایل bootstrap.css در فایل HTML مون لینک بشه. چون بعضی موقع ها استایلشیت ریسپانسیو بعضی از قوانین CSS موجود تو استایل bootstrap رو اوورراید میکنه. پس ترتیب قرار گرفتن اونها تو فایل HTML مون مهم هست. بعد از اینکه فایل های CSS bootstrap رو اضافه کردیم، مرحله بعدی اضافه کردن یک فایل جاوا اسکریپتی به نام HTML5shiv هستش که بعضی موقع بهش HTML5shim هم میگن. کاری که این کتابخونه میکنه امکان این رو میده که نسخه های قبلی مرورگر IE بتونن برچسب های HTML5 رو بفهمن. برای دانلود کردن فایل html5shiv.js ما میایم به آدرس code.google.com/p/html5shiv میریم و اونجا دانلود html5shiv رو کلیک میکنیم.
من قبلا این کتاب خونه رو دانلود کردم و اینجا ساختار فایلیش رو به شما نشون. بعد از اینکه آنزیپ کردین یه چنین ساختار فایلی رو میبینین که ما فایلی که مورد نیازمون هست در داخل فولدر SRC یا دیست هست. دیست نسخه مینی فایل شده این فایل ها رو داره و SRC نسخه اوریجینال یا پولش رو. فایلی که ما مد نظرمون هست html5shift.js هست که این رو در فولدر JS فریمورک بوتسترپمون قرار میدیم. و سپس از داخل صفحه HTMLیمون به این فایل JS لینک میدیم. نکته ای که اینجا باید بهش دقت بکنید اینه که این فایل JS مون رو فقط برای مرورگرهای IE 9 به پایین باید در صفحه HTMLیمون لود بکنید. در نتیجه از تگ شرطی if less than IE 9 تو HTML استفاده میکنیم و فایل و تگ اسکریپتمون رو در داخل این برچسب شرطی HTML قرار میدیم که باعث میشه که این فایل JS فقط برای مرورگرهای نسخه های 9 به پایین در صفحه HTMLیمون لود بشه. بعد از اضافه کردن فایل جاواسکریپتی HTML5Shift نوبت به اضافه کردن jQuery میرسه. ما jQueryمون رو در قسمت بادی و قبل از بسته شدن برچسب بادی قرار میدیم. شما هم میتونید فایل jQuery رو دانلود بکنید و تو فولدر JS قرار بدید یا اینکه از نسخه آنلاین اون استفاده بکنید که من اینجا نسخه آنلاین اون رو تو اینجا اینکلود میکنم. فقط باید دقت بکنید که حتما موقع تست کردن صفحات وبتون به اینترنت متصل باشید. این برچسب اسکریپت فایل jQuery آخرین نسخهش رو از آدرس code.jquery.com دانلود میکنه و تو صفحتون قرار میده. بعد از اینکه فایل jQuery رو در داخل صفحه HTML مون قرار دادیم، نوبت به لینک دادن به فایل جاواسکریپت خود فریمورک بوتستراپ میرسه. من به نسخه مینی فایل شده فایل bootstrap.js لینک میکنم تا حجم کمتری رو در صفحه وبم اشغال بکنم. خب ما اینجا تونستیم یک صفحه HTMLی خیلی ساده مبتنی بر فریمورک بوتستراپ ایجاد بکنیم و ما از این صفحه به عنوان قالب یا تمپلیت برای ایجاد صفحات دیگمون استفاده خواهیم کرد. من رضا فرشباف هستم و از اینکه وقتتون رو گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین ازتون سپاسگزارم. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.